اگر اتومبیل شما هم جزو چینی‌های منتاج داخل و یا وارداتی هستش و یا حتی وارداتی‌های ژاپنی، کره‌ای و یا اروپایی هستش و مشکل ضعف شتاب اولیه اتومبیل یه جاهای دغدغه اصلی رانندگی براتون شده و دنبال یه راهکاری هستید که بدون که تغییری در موتور، گیربکس یا ECU ماشین داده بشه و بدونی که مشکلی برای گارانتیتون به وجود بیاد، به بهترین شکل این مشکل براتون حل بشه، این پست مال شماست. راه حل مشکل اتومبیل شما کیت آلمانی پدال باکس هستش که برای هر ماشین مختص خودش تولید میشه و بدون که به سیمکشی ماشین دستکاری وارد بشه، به صورت سوکت به سوکت ظرف 3 دقیقه رو اتومبیلتون نصب میشه و باعث میشه که کاملا اون تأخیر و اون لگ پدال گاز برداشته میشه و شتاب اولیه ماشینتون یه طوری بالا میره که شما لذت واقعی از رانندگی رو با این کیت حتما خواهید برد. این کیت ریموت کنترلی داره که در اختیار خودتون هست و شما میتونید که 3 برنامه اصلی که روش تنظیم شده به دلخواه بدون اینکه با مودهای ماشین دخالتی داشته باشه و حتی همزمان با مودهای ماشین با همدیگه استفاده بکنید و حتی میتونید با این ریموت کنترل پدال باکس رو خاموش کنید و از مدار خارجش بکنید. اگر احتیاج دارید اطلاعات بیشتری در این زمینه داشته باشید، لطفاً مطالب کپشن رو مطالعه بکنید و با تلفنی که در انتهای پست براتون قرار دادیم با ما هماهنگ بفرمایید. خیلی سپاسگزارم.